سلام، با برنامه سرزمین من در خدمت شما هستیم. امروز اومدیم شهرستان سراوان، یعنی استان سیستان و بلوچستان، منطقه مکران و شهرستان سراوان. حتما به سراوان بیایم. ما هم دعوت کردن یه مراسم عروسی محلی، ما اومدیم اینجا. انشالله در خدمت شما هستیم با برنامه سرزمین من. و تمدنی داریم که 130 اثر آن ثبت در فهرست کشور ما به ثبت ملی رسیدند. ما در اینجا می توانیم نام ببریم از شاخصترین میراثی که ما داریم. در تصاویری که پشت سر من هست سنگ نگاره های ناهوک ما داریم با قدمت 10,000 ساله. ما سفال کلپرکان داریم در 25 کیلومتری مرکز شهر که دارای قدمت 7,000 ساله هست که ما می توانیم اینجا اذعان بکنیم که بعد از ژاپن سفال دستساز یا بگیم سفال خاک کلپرکان که با همون قدمت سنتی و تاریخی هنوز باقی مونده پابرجاست. جاذبه های طبیعی، دهستانه های هدف گردشگری کلگان ما داریم، دارای سقف های خانه هاشون پلکانی هست که پشت سر من الان مشاهده میکنم بینندگان عزیز. اگر دقت کرده باشید پشت بام یک منزل حیات منزل بالایی رو تشکیل میده که الان بسیار دیدنی هست. خب یه توضیح راجع به اینجا بدید آقای حسین بود، ببینیم این چیه اینجایی که ما رو آوردین شما؟ بسم الله الرحمن الرحیم. کوهی که روی اون قرار داریم تقریبا یک حالت تپه کوه داره. این کوه تقریبا یک خاصیتی داره که زمانی که زلزله رخ میده قبلش تقریبا 2-3 دقیقه قبلش یک حالت فورانی داره که تقریبا تا شعاع 2 متر تا 3 متر این آب فوران میکنه به اطراف و بالاخره مردم رو آگاه میکنه از اینکه زلزله داره میاد. اتفاقا از اتفاقات بسیار نادر هست این مسئله. بعد در زمانهای قدیم این کوه محل جمع‌آوری نمک بود. خب با توجه به کمبود نمک در منطقه زمانهای قدیم مردم نمک خودشون رو با توجه به آب شوری که از مجراهاش در واقع خارج میشه و پخش میشه در این در واقع سنگلاخ صیقلی این کوه، بالاخره تبخیری که صورت میگیره این نمک رو اون زمانهای قدیمی جمع‌آوری میکردند، از نمک استفاده میکردند و حتی مردم از بلاد دیگه که می اومدن با در واقع گندم، با جو و حتی با گوشت اون رو معامله میکردن و به نوعی گذران زندگی خودشون رو میکردن. که آیا اینجا جذابیت برای گردشگر غیر بومی هم داره؟ بله، اتفاقا گردشگرانی که از استانهای دیگه بالاخره از ممکنه گاهن از کشورهای دیگه هم بیان، اتفاقا یک پدیده بسیار نادر و جالب هست که مورد توجه گردشگران هست. بالاخره این آب برای بیماری‌های پوستی در واقع خاصیت درمانی داره و از لحاظ چینه شناسی و سنگ شناسی و از لحاظ زمین شناسی هم برای در واقع زمین شناسان هم بسیار حائز اهمیت هست. از این لحاظ که چون روی تقریبا یک گسل زلزله تقریبا قرار داره، از این لحاظ هم مورد توجه در واقع دانشمندان زمین شناس قرار گرفته و میان دیدن میکنند و در واقع بررسی میکنند این مسائل رو. خیلی جالبه، خیلی جالبه. یه چشمه روی تپه بلند، آب شور و حالا خیلی جالبه دوستان میگفتن که اطراف آب شیرینه، یعنی چاهایی که زدن آب شیرینه. یعنی واقعا اگر نیاین سیستان بلوچستان، نیاین سراوان،
و نیاین شهر گشت، این پدیده زمین شناسی رو ضرر میکنه. بستن رو سرشون و میخوام برای ما راجع به موزه صحبت کنم. بریم اونور که اونور مصاحبه رو بگیریم. آقای سپاهی بفرمایید. بسم الله الرحمن الرحیم. عبدالله سپاهی هستم از استان سیستان و بلوچستان، موزه محلی تاس و کپل دزدک گنجین درام. من عبدالله سپاهی از سال 1361 به اصطلاح شروع به کار افتتاح این موزه شروع کردم تا امروز که هست. امروز هم ما تا امروز هم وسایل چیزی آداب و فرهنگ قدیمی باشه من جمع میکنم. این به اصطلاح موزه‌ای که الان شما مشاهده میفرمایید، من با هزینه شخصی خودم، با زحمت و تلاش خودم و فرزندانم تونستم این موزه را تا اینجا بیارم و برسونم و در اختیار هم وطنان و هم به اصطلاح شهریان و هم استانیای عزیز بذارم. ما از کلیه هموطنان عزیز، فارس و عرب و کرد و بلوچ و فارس و هر قومی که تو ایران هست، من دعوت میکنم بیام از نزدیک این موزه رو مشاهده بفرمایند و از نزدیک آداب فرهنگ ما رو آشنا بشن. و در این موزه به اصطلاح آثار بسیار غنی اینجا هست. دوربر 1001 میلیون یا 1000 خورده آثار و فرهنگ بلوچ ما اینجا موجود، مردم شناسی ما هست. در خدمت شما هم شهریان، هم استانیای عزیز، ایرانیای محترم، من کلا در خدمت شما هستم و انشالله بیاید و از جا بازدید کنید و خودتون رو به قول ما بلوچا بیمراد نکنید. همیشه بیاد این جاهای تاریخی رو ببینید و به زبان بلوچی یک وشهتی و مرادی هم شما رو گوشم. و شهتید انشالله هر کجا هستی وجدل و پمراد باتی، الله باهوتید. اگر ما برگردیم به طرف بمپشت، کوهها و آبشارهای آنچنانی هست که واقعا برای مردم و گردشگران عزیز بسیار جذاب و دیدنی هست. ما در خود مرکز شهر اگر برگردیم، ما موزه‌ای که همکنون در خدمت شما عزیزان هستیم به نام موزه محلی که مال خود میراث فرهنگی هست که الحمدلله مال موزه مردم شناسی نام قدمت این شهر را نشان میده. به طبق گفته کارشناسه هایی که آمدند این سنگنهارها را نگاه کردند، حدوداً 40,000 سال قدمت اینجا برای اینا اعلام کردند. البته این کوه ها که جلو دوربین و شما عزیزان مشاهده میکنید، در هر لای سنگی یا هر لای کوهی نگاره های متعددی وجود داره در طول این رودخانه. بیاین آقا نظیر اینجا یه چیزی نوشته. خب خوبه الان جام خوبه. خب نگاه کنین توی کوه اینجا سالم‌تر از همه جا مونده. یه انسان کشیده که یه کمان دستشه و داره تیراندازی میکنه که قطعا همون بحث شکار هستش و اینا. یه چیز خیلی جالب که من با کارشناسا جناب آقای ناصری و دوستان اینا صحبت کردم که تحقیق کردن راجع به این قصه، آدمای متفاوتی رو کشیدن، با شرایط مختلف و اینا کشیدن. اینجا کمان دستشونه، اینجا دستاشون حالا به صورت بالاست که احتمالاً دارن دعا میکنن و اینجا یه چند تا عکس دیگه هستش که قطعا میبینین این عکس‌ها رو. اینها دستاشون به کمرشونه، یعنی یک حاکمی بوده اینجا که این حاکم رو اینجا میبینیم. این حاکم
اومده سر بزنه به این منطقه یا توی این منطقه بوده و بقیه به گفته کارشناسا دستاشون به کمرشونه یا به قولی دستاشون رو بستن به احترام آدم بزرگی که اومده. یعنی فکر کنید 40,000 سال پیش احترام بزرگتر همه بودش. و من که افتخار دارم میکنم که خودم شخصا سیستان بلوچستانی هستم، افتخار میکنم یه همچین پیشینه‌ای وجود داره و انشالله که بشه کارهای خوب کرد، تحقیقات بیشتری کرد و به چیزهای بهتری به قولی برسیم. هوا هم یه مقدار دیگه داره تاریک میشه.